امروز قراره سفر کنیم به روستایی که 3500 سال پیش مردم اینجا تو دل کوه خونه هاشونو با دست و با ابزار ابتدایی کردن. این روستا 12000 سال قدمت داره. مردم در زمان قدیم داخل غار زندگی میکردن. از 3500 سال پیش بوده که شروع میکنن به کندن صخره. اگه میخوای ایرانو متفاوت ببینی، پیج منو حتما فالو. ورودی هر اتاق کیچه نام داره. کیچه ها معمولا به یک یا چند اتاق متصل میشن. کیچه به زبان محلی یعنی کوچه بنبست. توی روستای میمند حدود 400 تا کیچه و 250 تا اتاق وجود داره. شکل و بافت کلی روستای میمند مثل یک کیچه خیلی بزرگه. بریم داخل یکی از اتاقا رو ببینیم. عجب جاییه. اگه وارد اتاقهای روستای میمند بشین متوجه میشین که سقف و دیوارها سیاه رنگه. در زمان قدیم به خاطر اینکه این اتاقها دودکش نداشته، مردم آتش روشن میکردن برای پخت و پز و گرم شدن این اتاقها. کارشون بی علت نبوده، به خاطر اینکه اگر آتش روشن نمیکردن سقف و دیوارها به خاطر وجود نم ریزش میکرده. جالب توجه بدونید که امسالی که من دارم این مستند رو میسازم هم آتش روشن میکنن که دیوارها ریزش نکنه و جلوگیری میکنه از ورود حشرات به داخل اتاقها. فقط خواهش میکنم اگر به طبیعت اومدید زباله نریزید.